میدونم که الان فقط اسکندر رو دوست خودش میدونه. احساساتش فقط برای اسکندره. و این حقیقته. اسکندر همیشه پشتیبانش بوده. اون حالش رو خوب میفهمه. حالا دیگه کاملا مطمئن شدم. اسکندر اونو علیه ما تحریک میکنه. جانان فقط به خاطر اسکندره که از من بدش میاد. حق این اسکندر میذارم کف دستش. رحیم گوش کن، کجا میری؟ چرا گوشیش خاموشه؟ اگه رحیم کله خربازی در بیاره اون وقت چی؟